خب نقشه‌های مربوط به تکسچر و آفسکر رو کار کردیم. حالت بعدی که میخوایم یاد بگیریم مربوط به نقشه مپینگ هست. مپلایر مپینگ وقتی استفاده میشه که بخوایم به اون تصویر یا نقشه‌ای که داریم یک ویژگی بدیم. به عنوان مثال توی این عکس میخوایم بگیم اون جاهایی از تصویر که به رنگ قرمز هستن ساختمان‌ها 3 طبقه و بیشتر و اون جاهایی که قرمز نیستن کمتر از 3 طبقه هستن. خب از قسمت نیو مپلایر مپینگ رو انتخاب میکنیم. مسیر مربوط به عکس رو انتخاب میکنیم. اینجا باید حتما یک اتریبیوت مشخص کنیم. این اتریبیوت که اینجا مینویسیم بعداً توی قسمت کد نویسی باید همین رو بنویسیم. خب کلیک راست میکنیم و اد رو میزنیم. اینجا دبل کلیک میکنیم و مینویسیم هایت یا ارتفاع. و اینجا مشخص می‌کنیم که اگر رنگ قرمز وجود نداشت مینیمم ساختمون‌ها 10 متر باشن و اگر رنگ قرمز وجود داشت ارتفاع ساختمون‌ها بین 10 متر تا 100 متر مشخص بشن. این به این معنیه که جاهایی که رنگ قرمز بیشتری وجود داره ارتفاع ساختمون‌ها به 100 متر نزدیکتره و توی جاهایی که رنگ قرمز ناپدید میشه ارتفاع ساختمون‌ها به 10 متر میرسه. و فینیش رو میزنیم. حالا با استفاده از رکتنگل چند تا شیپ میتونیم داخل این تصویر بکشیم. اسکیلشون رو هم یکم تغییر میدیم. اینا رو میتونیم به عنوان بلوک های شهری در نظر بگیریم. حالا بر اساس اون اتریبیوتی که مشخص کردیم میایم یک کد میسازیم. از زیر فولدر رولز نیو CGA فایل رو میزنیم تا کد جدید برامون ایجاد بشه و اینجا شروع میکنیم به کد نویسی. و در انتها کنترل سیو رو میزنیم و همه بلوک هایی رو که کشیدیم انتخاب میکنیم. از قسمت اینسپکتور قسمت رول فایل گزینه اساین رو میزنیم و این کدی که نوشتیم رو انتخاب میکنیم و از اینجا جنریت رو میزنم. خب میبینیم که هر بلوکی که توی رنگ قرمز هست ارتفاع بیشتری داره نسبت به بلوکایی که توی قسمتی هستن که قرمز کمتری توشون به کار رفته. و اگر روی هر ساختمون هم کلیک کنیم از این قسمت میتونیم ارتفاع دقیقش رو هم ببینیم. حالا اگه هر کدوم از این ساختمان‌ها رو جابجا کنیم می‌بینیم که به صورت کاملا داینامیک و هوشمند شروع می‌کنن به تغییر ارتفاع. هرچی از قسمت قرمز خارج میشن ارتفاعشون هم کمتر میشه. پس با استفاده از این ابزار میتونیم به تصاویر یا نقشه‌ها یک ویژگی خاص بدیم و تغییرات نقشه رو بر اساس اون ویژگی‌ها ببینیم. و در نهایت میتونیم با ابزار استریت کریشن کل این عکس رو یک شهر در نظر بگیریم. به این صورت بلاک ها رو میذاریم روی حالت تصادفی، کلش رو میگیریم و از این قسمت کدی که نوشتیم رو اساین میکنیم و جنریت رو میزنیم. اینجوری میتونیم درک بیشتری از این شهر داشته باشیم که ساختمون های مرتفع بیشتر توی چه مناطقی از شهر وجود دارن. با این ابزار میتونین کد نویسی رو ادامه بدین، به عنوان مثال رنگ، متریال و خیلی از ویژگی های دیگه و جزئیات دیگه رو وارد پروژه‌تون بکنین.